من از اینجا به آن دسته از بینندگان و شنوندگان عزیزی که در سال 1388 و 89 از کشور به علت اغتشاشات فرار کردند، چند صورت می توانیم به آنها جواب بدهیم. اولا اینکه اگر خونی نریخته باشند و به اموال عمومی و اموال بیت المال ضرر نزده باشند می توانند بازگردند. در غیر این صورت نمی شود. ایشان به ولی امر مسلمین جهان، نایب امام زمان، فرمانده کل قوا در جهان، حضرت آیت الله عظما امام خامنه ای در طی یک نامه فرستاده است به شدت محکوم می نماییم و از دولت جمهوری اسلامی ایران و قوه قضاییه می خواهیم که آنها را به اشد مجازات محکوم نماید. حس میکنم زلزله را تو بیتت، چطور شکاف نظامو بدوزم. عظما خیتی بالا آوردی بازم، عظما منم با تو دارم میسوزم. عظما خیتی بالا آوردی بازم، عظما منم با تو دارم میسوزم. گفتی تو این بازی بیدنده میگازی، نظام تکبای برامون میسازی. انتر با مشایی گنزت سر تا پا تو، خوزه هم شیرجه زد جردادون هشت سال تموم ولی فقی کش ساقید، کوه نظام آخرش گاو میش سایید. تکلیف من خر حالا چی میشه؟ باده ولی فقی چه خفن خوابید. نکنه جام زهرو بری بالا، عظما داری مثل کدو میگندی، عظما داری مثل کدو میگندی. گفتی تو این بازی بیگنده میگازی، نظام تکبای برامون میسازی. انتر با مشایی گنزت سر تا پا تو،